مردم ما الان در اون ذهنیت نرسیده که درک کنن یک دختر به چرخه. برای ما یا هم‌تیمیای ما دختر پسر مطرح نیستن. مطمئنم اون تاثیر مثبت خود در جامعه دارن که حتی رفتار خود جلال الدین نشان میده با مردم ها با یا تعادل‌گراییش نشان میده. متاسفانه که ناامنی ها که در روز آمد حتی یک تا از اسپانسر اصلی مکافخان بود و نردست دادیم ما. و روزای سخت و دشوار را سپری میکنیم. هر لحظهش بر ما واقعا سخت سپری میشه. کشور نباشه، نظام نباشه. چادر پیش سر می‌کنه طالبان بیام نکنه. التماس دعا دیگه بچه. خدا برای سلامتی. این یک از کابوسایی بود که هیچ وقت نمیخواستم داشته باشم و خصوصا هم کانال مرگ که ما نامش ماندیم جویی که متاسفانه اونجا انتحاری هم شد روزای آخر. لحظه که هواپیمای نظامی حرکت کرد دیگه اون لحظه تازه صداش وقتی که شنیدم، وقتی که احساس کردم در حال حرکت هست دیگه اون لحظه فهمیدم که نه، ما واقعا همه آرزوهای خود که در وطن داشتیم خاک کردیم. دوستم فاطمه کنارم بود، بهش میگفتم که ما به کی رها میکنیم وطن؟ یعنی در وطن که ما درس خواندیم، در وطنی که ما آرزو داشتیم، فعلا به کی رهایش میکنیم؟ حداقل کسی باشه که بهش رها کنیم بگیم بسپاریم. از این روزها خیلی زیاد آمده بود سر ما که سخت‌ترینش آمد که ازش انتظار نداشتیم و سخت‌ترین روزها هم آمد، ولی ما همیشه از خود به پا خیزانیم یا و فعلا هم همون موضوعه. ما با یک دست اشک خود پاک میکنیم، با یک دست او قلب ما که شکسته یا او احساس ما که زخم خورده، اونا رو ما میتونیم یک طوری نادیده گرفته پس حرکت کنیم.